گفتن که اکه رحیم تو درک نداری، اکه خال محمد بندگی کرده. ما میدونیم که مرگ به همه حق است و هر کس هم چشنده مرگ شده نمیتونه. بسیار نفرها هستن که نام و نشانشون نیست، نه مردهشون میوان نه زندهشون. همه شما خوش آمدید میگم. نوری دیده تو جیسر اصلا نه شبتان کسا شما باشید با ما با ثبت نامه‌های ما 100 ساله الهیم در دوام رو نبید داریم. تو همه روزا برادرها میگن توی اکای خال، توی اکای خال، توی اکای خال. حالتایی که بیشتر شما را مونده کرده باشه، غمگین شده باشین، حتی مثال آب چشم شما هم نیز ریختگی باشه برای سخن یگان برادری یا یگان پستی و بلندی و زندگی. مثال ویدی چشمونت بعد بودین خودت مثال دیگر شدی مثال بود. من میگم خیلی من در نصیب و تقدیر چه که باشد اینجا آباد کردیم، خرسندش کردیم، خوشبختش کردیم. کاری بهترین میشه. یک دوتا که دو چند حج رفت آمادگی سو میشه. بله این قدر آرزویی که در دل خود هست یکم. از همه خواهش میکنم همه کامنتاراتون میخونم بنویسین یک دوش که همین تست صاحب زن شوه که رحیم پروداکشن. دقت دوستان عزیز، اینک شرکت محیدین به هر یک شما توصیه میتیم که بهترین شرکت برای گذراندن گرانیت به هر یک ما شما کمک میرساند. دوستان عزیز، نمرهایی که در روی اکران موندگی میتونین زنگ زنین، از نام کانال رحیم پروداکشن گپ زنین. ان شاء الله با خدمت رسانی خوب و با ماشین های کمفورت شما را برده میارن. دوستان عزیز، شرکت محیدین با یک رهین با چندین بلاگرای دیگر همکاری داره که بسیار بیزنسش رشد یافتگی. چند نمود ماشینا در خدمت شما. چی کم کوسگی میشه در کامنتر نویسین و نمرهای در روی اکران هست. میتونه که پورا معلومات به هر یک شما پیشنهاد کنه که کدام روز سفر دارن کدام روز نه. هر هفته، هر روزه، هر ساعت، هر دقیقه زنگ زنید، ان شاء الله شما را برده ساق و سلامت با میگراسیون که نو گردونده میارن. شرکت محیدین در خدمت هر یک ما شماست غریبان عزیز. سلام علیکم دوستان و هواداران سامانه رحیم پروداکشن. دوستان عزیز، امیدوار هستم تنصیحات خانه آباد هستین. امروز همراه اکای خالجان برادر عزیز طول 5 ماه بود که ما اکای عزیز بعد از جراحیش ندیده بودیم. خلاص گپ در فدراسیون روسیه بودیم، بسیار نفرها گفتند که اکای خال بندگی کرده. دوستان عزیز، ما میدونیم که مرگ حق است، نه اینکه با اکای خال بر ما بر شما با همه هر یک ما سحر میخوازی که میگن فلان مرده هیچ باوری نمیاد. لیک میگه که شنیده که بود مانند دیدن. امروز ما این پیش اکای خال محمد دیدیم برادر عزیز و بسیار سخنهایی هست که در دل برادر عزیز ما که امروز در نوار ما همراه شما انشالله همه سیر اسرار اکای خاله میبینیم، میشنویم و تماشا میکنیم. همه کسا یک لایک یک کامنتاری و در حق اکای خال دعا را فراموش نمیکنیم. خوش آمدید اکای خال جان. سلام علیکم تماشاگران سامانه رحیم پروداکشن. همه شما را خوش آمدید میگم. نوری دیده تو جیسر اصلا نه شبتان کسا شما باشید با ما با ثبت نامه‌های ما 100 ساله الهیم در دوام رو نبید داریم. اوه انا شعر از یاد کرده اکای خال جان. بیکاری شاعر میشه. انا دوام شهر رفتیم. بنده خال محمد پیرمحمدزاده هستم. چون که شما در نامه‌های پیش میشناسید، میبینید، شنیدید، دیدید. طول این 5 ماه ما جراحی کردیم. بعد از بیمارخانه جمع شدن خیلی حال ما کمی بهتر شد. باز با سبب گرم شدن هوا کمی باشدم چشمانم باز خیره‌تر شد. از سببی بود هوا گرمی بودم. بله اکای خال جان، قسمت سوال جوابا یکم سوالی که از جانب برادران عزیز شیدگی بود وقتی که ما در دکان کار میکردیم، گفتن که اکای رحیم تو درک نداری، اکای خال محمد بندگی کرده. ما میدونیم که مرگ به همه حق است و هر کس هم چشنده مرگ شده نمیتونه. بسیار نفرها هستن که نام و نشانشون نیست، نه مردهشون میوان نه زندهشون. فقط حیرانی در چی شدیم که ما همراه شما صحبت تلفنی داریم، دادرم همراه شما صحبت تلفنی داره. همین سخن گفتن حقیقتا من خودم حیران شدم. آیا بود یگان همین خیلی سوالا نسبت شما مرگ یا همین خیلی فاجعه ها؟ نه البته شکر خدا من صحت سلامت هستم. ممکن خیلی خطا کنم دیگر شهروندو خیلی که خبری ناخوش در حال پهن میشه. میگه خدا خبری ناخوش پناه دارد. من صحت سلامت هستم. چون که دیده ایستایی در نوارهای پیشم دیده بوده. بعد از جراحی شکر خدا سلامتی هم خوب است. همین کمی چشمانم اول بعد از جراحی خوبتر شد و بود با سبب بود هوا گرم شدن کمی بود دیگرگونه شد. بسیار نفرها بعد که ما شما رفتیم که جراحی اکای خال محمد هم میکنیم، شما را با اکای خال محمدی که از ناحیه فرخار بود بسیار مانند کردن و خیال کردن که از انم لبی که کشال بود
ҳамуро бирден ҷарроҳӣ кардем. این خیلی سخنها بر گوش شما نیز رسیدگی بدن؟ بعضی وقت گفتش اون زنگ میداد که خواستاد خوبی چی خیلی باز جراحی روی میپرسن تنی من جراحی رو من جراحی چشم کردم من جراحی روی مهم نیست مهم جراحی چشم چشمان بیند من گفتم که با یادم یکان کس راه بیروم خیلی نیستم خدا قدرم و شکرانه میکنم که این بد نشود. حاجی چند ساله شدین که خال محمد؟ 38 سال که 39 درآمده. مسئله اویلادور شوی چی شد؟ تا همه روزا برادرها میگن توی اکای خال توی اکای خال توی اکای خال. خیلی یک دو نفر پیداشو باز نخواستم بفکرم باز گفته که ایبان ناپیدا شدن. اکای خال محمد میشه یگان حالتایی که بعد همه قدر نوارهای در روی اکران برآمدگی بسیار نفرها زنگ میزنن بعضی نفرها هستن که سخنهای خوب دارن بعضی نفرها سخنهای میزنن که حتی از زندگی هم بعضا وقت سیر بشه هست حالتهایی که بسیارتر شما را مونده کرده باشه غمگین شده باشین حتی مثال آب چشم شما هم نیز ریختگی باشه برای سخن یگان برادری یا یگان پستی و بلندی و زندگی. خیلی بعضی نفرها میگن مثال بعد پیش از جراحی دیگرگونه بودی مثال میدی چشمانت بعد بازی خودت مثال دیگر شدی مثال باز من میگم خیلی من در نصیب و تقدیر چه که باشد از خداوند هیچ کس دیده نمیتونه تو من گفتم که جراحی کم بهتر شود مثال خوبتر شود خیلی همین قشنگ شکرانه میکنم بعضی خیلی برادرها هستن که کمی خودشان رو گفتن که بالا مقام دانسته سخنهای ناسا میگن بعضیشان انسانهای خوب هستن دستگیری میکنن گیر برداری میکنن زندگی با امید است و این ناامید نشد این دنیا هر چی باشه که زنن در اون دنیا رو خداوند آسان نامه. آرزوی شما اکای خال محمد در همه دنیا در چیه؟ پول، مال، زن، خانه در چی؟ که از هر یک آدمیزاد برای چه داره برای مثال بعد از سر مرگش مثال نشان که این فرزندی که از فرزند فلانی مثال همه آدمیزاد بنده میرنده است 100 سال عمر بینه 200 سال عمر بینه بنده میرنده است مهمش اولیدار شدن مثال فرزند که در پیری اصای دست شود این پول و مال هیچ یعنی پول چی که دسته پول داشته باشی خوشبختی نداشت سلامتی داشت چی در کن همین قدر سلامتی که شما دارین اکای خال جان بعضی نفر شاید که اگر در نوار یا آیپی شما را بینن در یک حالت فوق‌العاده هم بغلطن بگیم وای دورده عصبی روی شما را دیدن چهره شما را دیدن شیده بود همین خیلی حالتهایی که یکان نفر خطی هم خیلی واخوردن خیلی بعضی نفران خیلی که میبینن مثال یهشون واه میگن مثال رویشون دیگه سنکن باز رویشون دوام میکنن همین خیلی شیدگی خیلی دیگر خیلی که مثال آیپی دیده خیلی میگه که اگر میبینن مثال دیگرگونه میشن خیلی ایدورتر میان ممکن خیلی توبه میکنن بعضی هم واه ایره بی خیلی میگن توبه میکنن بعضیش خیلی نگاه میکنن و دمیزاد هر گونه تو اکای خال فقط آرزو اویلادور شیدن گفتم و دمیزاد برای چی مثال اویلادور برای فرزند اویلادور که خیلی فرزند که خدا خصوصی خانه دارم میشه تا حال در خونه پدریه نه؟ همون جایی که ما رفتگی بودیم همون منزلی که ما دیدگی بودیم زمین به نام خطونه شاید که بسیار نفرها بینن که تو خونه و در داری بد بگیرنده بسیار نفرها زنگ میزنن دخترها میپرسن خونه و در داری نداری میپرسن که مثال در اویلاد چند کسی مثال میگم من پدرم یک برادر دیگه دو برادری سیتش جدا شدگیان میپرسن اون خونه اون زمین خانه گفته که پدری ما در 5-6 اویلان زیادی میتونه زمین اگر خونه در کنیم بریم همین انشالله با نزدیکی توی میشه و خونه برادر را دل به امید کنیم همه کسا جمع شد توی دویه انشالله فقط حق ما دعا کنیم که خداوند گفته که ما را جفتمون گفته که پیدا شد جفت پیدا شد آره همین جفت پیدا شد که انشالله خیرخواهان بسیارن سرپرستان هم بسیارن که توی معرکه رو ما میگذارونیم دستگیری میکنیم یک چیز با روزگی خداوند فقط دعا بله انشاءالله باوری کامل دارم برادران عزیز این لحظه که شما را تماشا کردن حتما دستگیری میکنن شاید که یگان نفر پیدا شود برای خوشبختی اکای خال محمد برادر عزیز در 40 سالگیش میدونید واو میشه یوتیوب هم میکفونیم که برادر از زن دادیم زندگیش آباد کردیم خرسندش کردیم خوشبختش کردیم خیلی بهترین میشه یک دوتا که دو چند حج رفت آمادگی سو میشه بله این قدر آرزویی که در دل خود هست یکم
گفته که در این 38 پر 39 در آمدیم چند روز پیش این 39 سالگی که انشاءالله خداوند راضی میشه که در نهیم سپتامبر در 32 سالگی استقلال جمهوری اسلامی در پیش پیکره اسماعیل سامانی که توی میکنیم. ای ماشاءالله انا برداران عزیز یا این یکم آرزویم لو استوری یک کسی که توی میگیره کنم خیلی چیست همین بچه 18 ساله وری خیلی کنم دیدی مونده بقوات قطعی اخیر باوری هست یا خیلی کنم مخلیصا بینن که حقیقتا دیگه اکی خال میسال دیراده شیراده دیده برداران عزیز دل یوش همین انشاءالله توی شو پاک گیزه پیش سامانی قطعی یک خط تاجیکستان با پیش اکی خال محمد بربرش انشاءالله تاجیکستان هم وقت عبود باشه هم هست میشه. بله در آخر برنامه وقتی برادران هم زیاد نگیریم حضور اما تا آخر تماشا کردن هر کسی که در پخش مستقیما یا لایک یا کامنتر بنویسین اوید اکای خول از همه خواهش میکنم همه کامنتراتون میخونم بنویسین یک دوش که همین تست سوی بیزان شوه که انشاءالله سوی بیزان شوه خداوند که شفات که همین به یادم جنهای برادرها و یا رفقا مثال را رفته تونیم خشگر همین قشن در خونه یا که همین ما فکر میکنم که همین زن بگیری که همه جا چوز میشه انشاءالله همه ای بیزنی های انشاءالله همین خیلی میگم بازی میگه که آدمی بیزنی او در بالون میزنی آخی کی میدونی درست بود دیگه بله برای نمی زن میگه که سهر میخیزی کو خودت خطا میبینی دم میگیری میگی ما همین خواهد خور محمدم یا نه در آخر چی گفتنی با برادران عزیز که این لحظه ما وقتا تماشا کردیسن علاکه قدر صحبت های شیرین قطعی بعضش خندیدن بعضش خوشحال شدن بعضش زیغ شدن که ما اکای خلا زن میتیم با یک از دیگه خوشبخت میشه و انشاءالله در آخر چی هم کسانی که مثل ما رو تماشا میکن در کانالی رهی پروداکشن دستگیری کردن از همه اینها میندارم اون برادران که از همین اولی که ما نوار رو پخش کردیم در شبکه یوتیوب تا حالا دستگیری میکنن دعای نیک میکنن در حق ما از همشون میندارم در نماز هم وقت در حقشون دعا میکنن که خداوند که با ما یک سوان که لایق دانستن اون یک سوانش 1 میلیون بگردد و کجا که باشن صحت سلامت و دور از پدر و مادر در غریبی باشن اقا و خران اکا و دادارانی که خیش و تباری که در غریبی هستن همه مشکلاتشان خداوند آسان بگرداند و چه عرضه هست خداوند با عرضه حواسشون برسد. سلامت باشه که خواجان دوستان عزیز هزار رحمت برای شما که تا آخر نوار تماشا کردین انشالله یگان چیزی گفتنی که در خدمت دعاتون خیر الهی امین خداوند مهربان در همین آمدن شام چهارشنبه مبارک چی مراد و مقصد دارن مرادشون خداوند مشکلشون کشاده کنه و آرزوهای نیکشان برسانه آن برادران خیش و تبارانی که در غریبی در کجا که باشن خداوند سخت سلامت به پیش پدر و مادر خانه و در خود خیش برگردانند آنها که بیمار است خداوند شفا دهد همه بیماران صحت شوند و از بیشتری بیماری برخیزند چه عرضه خاصی خداوند با از حواس نیکشان برسانند عرضهاشون خداوند مشکلشان کشاده کنه به مراد خود برسن آمین الله اکبر علی داودی که خواجان یک چی داره دوزد در توی دل ما یک سورپریز زور میکنم انشاءالله همون رو شما بعد پادپیسچیکو میبینم دوستان عزیز الله نگهبانتون خداوند دعا میکنیم که نوار آینده از سخنهای توی اکای خال محمد شود امروز هم خواستیم که دیداربینی همراه اکای خال محمد بود یک صحبت آزاد بهر شما کنیم چون که دوستان عزیز در زندگی چی میمونه یک مهر یک محبت باقی دیگر همه هیچ جای برای همین طول 1.5 سال میشه که ما همراه اکای خال محمد رفت و آمد داریم امروز محتاج با یگان دستگیری شما فقط محتاج به دعای شما سبب نوار کردن ما برای کارتا و برای یگان چیزی فقط یک صحبت آزاد که چیزی که در دل هست برای شما گپ زدیم الله نگهبان